با سلام، افشین هستم با 13مین قسمت از برنامه اپوزیت. این برنامه به صورت هفتگی و مستقل تهیه میشه. هدف اصلی از تهیه این برنامه اطلاع رسانیه. هفته گذشته هفته پرخبری بود در ایران. ابتدا آقای بزرگ بالاخره بعد از یک غیبت 19 روزه در مراسمی که توسط نیروهای نظامی برگزار میشد در برابر دوربین‌های تلویزیونی ظاهر شدند و از بدبینی‌های خودشون نسبت به غربی‌ها گفتند. و بعد آقای روحانی رئیس جمهور منتخب مردم در 3 روز متوالی به مناسبت‌های مختلف پشت تریبون رفتن و دلایل خوشبینیشون رو نسبت به غربی‌ها اعلام کردند که در نوع خودش قابل تأمل بود. و بعد دوباره آقای بزرگ در روز چهارشنبه جلوی دوربین صدا و سیما ظاهر شدند و این بار در یک سخنرانی 35 دقیقه‌ای به طور قهرمانانه هیچ صحبتی راجع به مذاکرات و دیپلماسی نکردند. در برنامه این هفته تمام این سخنرانی‌ها رو حول محور مذاکره با آمریکا و غرب بررسی می‌کنیم. کلاً همونطور که همتون میدونین داستان مذاکره با آمریکا و غرب یک داستان قدیمی و طولانیه. ولی داستان این مذاکراتی که الان سرش بحثه از اینجا شروع شد. ما مخالف با حرکت‌های صحیح و منطقی دیپلماسی هم نیستیم ها، چه در عالم دیپلماسی چه در عالم سیاست‌های داخلی. نه، بنده معتقد به همون چیزی هستم که سالها پیش اسم گذاری شد، نرمش قهرمانانه. چند روز بعد از این فرمایش گوهربار و خردمندانه رهبر فرزانه انقلاب، آقای روحانی عازم نیویورک شدند و خلاصه ماحصل این سفر گفتگوی تلفنی آقای روحانی با رئیس جمهور آمریکا یعنی آقای اوباما بود که یک موفقیت یا پیروزی بزرگ در دیپلماسی به حساب می اومد به قولی. و خلاصه همه از این موفقیت شاد و خوشحال و خندان و امیدوار بودند تا اینکه بالاخره رهبر معظم انقلاب بعد از 19 روز یعنی آقای بزرگ که هفته‌ای 2 بار یا حداقل 1 بار آحاد ملت رو نصیحت می‌کردن 19 روزش خبری ازشون نبود. من فکر می‌کنم از بس سر اون نرمش قهرمانانه ایشون رو مسخره کرده بودن دچار سرخوردگی شده بودن. بگذاریم. به هر حال ایشون بعد از 19 روز اومدن گفتن به تلاش و تحرک دیپلماسی هم اهمیت میدیم و از اونچه که دولت ما انجام میدهد چه در این قضایای اخیر سفر و چه غیر از اون تلاش‌های دیپلماتیک و تحرکی که در این زمینه میکنن حمایت میکنیم. خب چه عجب، بالاخره شما هم 1 بار از یه حرکتی که توش توهین و تهدید و جنگ نبود حمایت کردی. ببینیم چقدر دوام میاره این حمایت. البته برخی از اونچه که در سفر نیویورک پیش آمد به نظر ما به جا نبود. به جا نبود؟ لکن ما به هیئت دیپلماسی ملت عزیزمان و دولت خدمتگزارمان خوشبین هستیم. خدا رو شکر بالاخره شما یه بار خوشبین بودی. با آمریکایی ها البته بدبینیم. نمیشه که اینجوری. یه بار دیگه همه رو با هم ببینیم. به تلاش و تحرک دیپلماسی هم اهمیت میدیم و از اونچه که دولت ما انجام میدهد چه در این قضایای اخیر سفر و چه غیر از اون تلاش‌های دیپلماتیک و تحرکی که در این زمینه میکنن حمایت میکنیم. البته برخی از اونچه که در سفر نیویورک پیش آمد به نظر ما به جا نبود، لکن ما به هیئت دیپلماسی ملت عزیزمان و دولت خدمتگزارمان خوشبین هستیم. با آمریکایی ها البته بدبینیم، با آنها هیچ اعتمادی نداریم. رهبر فرزانه انقلاب، رهبر مسلمانان جهان با تمام فرزانگی و خردمندیشون نمیتونن یه موضع رسمی با ثبات ارائه بدن. در عرض 45 ثانیه 4 بار حرفشون عوض میکنن. برگردیم اصلا به همون بجا نبود. البته برخی از اونچه که در سفر نیویورک پیش آمد به نظر ما به جا نبود. کدوم قسمتش به جا نبود؟ کدوم؟ روزنامه بی‌طرف و مردمی نهاد رهبری به سردبیری برادر حسین شریعت مداری زحمت جواب این سوال رو کشیدن.
با تیتر درشت صفحه اول: مکالمه روحانی با اوباما و دیدار طولانی من، یعنی آقای ظریف، با جان کری نابجا بود. که البته آقای ظریف بعداً به خاطر این نقل قول کمردرد گرفتن. البته میگن برای اینکه جریان این مکالمه نابجا رو درست بفهمیم، بعد بریم سراغ صحبت‌های خود آقای روحانی که یک روز پس از اظهار نظر رهبری راجع به دیپلماسی ایشون ایراد شد. این سخنرانی برای مجلسیان انجام شده بود و صدا و سیما به صورت ادیت شده و غیر مستقیم اون از تلویزیون ملی پخش کرد. آقای روحانی قبل از اینکه به دیپلماسی برسن در سخنرانیشون یک شرحی راجع به وضعیت کشور دادن که در نوع خودش شنیدنیه و با هم الان خیلی سریع اون قسمت از گزارش رو بررسی میکنیم. دولت اقتصاد کشور را در همون بررسی‌های اولیه با آمار و ارقام رکود تورمی تشخیص داد. اینو میشه بیشتر توضیح بدین؟ رشد منفی در سال گذشته با رقم باور ناکردنی. رشد منفی اگه اشتباه نکنم به زبان ساده تر میشه کاهش، تقلیل، تنزیل. یعنی مثلا اقتصادی که رشد مثبت داره اینجوریه و وقتی که رشدش منفی میشه یه دفعه اینجوری میشه مثلا. و در کنار این رشد منفی متاسفانه تورمی که سرسام‌آور سیر سعودی را پیموده. واه، تازه در کنار این رشد منفی تورم سرسام‌آور هم داریم. مثلا چند درصد؟ شما در سال 90 با یک تورمی حدود 21% مواجه بودید. در سال 91 کمی بیش از 30 و ما در مرداد وقتی دولت تحویل گرفتیم تورم 39% بوده. تورم سالانه 39% تورم. بله ما رکورد زدیم. یعنی شما فکر کن یه جای بدن ضربه بخوره یا مثلا تاول بزنه بعد 39% ورم کنه. یه همچین حالی داره الان اقتصاد کشور. خب آخه دلیلش چی بوده؟ متاسفانه به جای اینکه بانک ها بتوانند جذب کنند در مسیر سفته بازی حرکت میکنه. بانک ها در مسیر سفته بازی. اعتباراتی که بانک ها داده اند عدم بازگشتش مشکلات فراوانی را به وجود آورده. عدم بازگشت اعتباراتی که بانک ها دادن یعنی همون وامایی که با پادرمیونی برادران مخلص سپاه به بعضیا داده شده الان تبدیل شده به آپارتمان‌های لوکس بالا شهر تهران و ماشین‌های چند میلیارد تومانی و بر نمیگرده پولش به بانک‌ها. بانک‌های ما به دلایل مختلف و از جمله بدهکاریشون به بانک مرکزی و خاصه به خاطر طرح مسکن مهر که بدهی بزرگی و عامل اصلی افزایش تورم در سالهای اخیر بوده. مسکن مهر بابا، تو همین 3-4 ماه پیش رئیس جمهور قبلی یعنی آقای دکتر احمدی نژاد میگفتن این یکی از بهترین و مهمترین و بزرگترین پروژه‌های ملی بوده. بعد شما میگی این عامل اصلی تورم بوده؟ از طرف دیگر محیط کسب و کار سالمی نبوده. یعنی به زبون ساده تر فاسد بوده. خب یه دور دیگه این قسمت رو با هم دیگه دوره میکنیم. وضع اقتصاد کشور خرابه، بدجوری هم خرابه. رشد منفی تورمی داریم. تورم 39%. از دلایل اونم میشه به فساد در بانک‌ها اشاره کرد. یعنی بانک‌ها همینجوری الکی وام میدادن که اون وام‌ها وصول نشده هنوز. اون 3% که سازندگی میکردن ها. و یکی دیگه از مشکلات تورم مسکن مهره که ابداع کنندش دولت قبلی بوده. یکی دیگه از دلایل بدی اقتصاد هم تحریم هاست، همه میدونن دیگه، که اونم به خاطر سوء مدیریت دولت قبلی در سیاست خارجی بوده. من نمیدونم چرا زودتر این گوش رئیس جمهور قبلی رو نگرفتن بندازن بیرون. به نظر آقای رئیس جمهور به نظر بنده نزدیکتر است. آها، خب ایشون هم که اشتباه نمیکنن چون فرزانه هستن. خلاص آقای روحانی بعد از برشمردن مشکلات کشور مخصوصا اقتصادیش که روی معیشت مردم اثر گذاشته،
رسید به مذاکره با آمریکا. چرا؟ تو 5+1 همه شما میدونید اون کسی که بیش از همه تأثیر داره آمریکایی‌ها هستن. باریکلا با آدم عاقل. پس شما اینو میدونین. در مذاکرات اروپایی‌ها با ایران راجع به سوریه، من که مقایسه میکنم این دو رو، در مذاکرات نه تبلیغات، مواضع آمریکایی‌ها انعطاف بیشتری داره تا مواضع اروپایی‌ها. آهان، دیدی آمریکایی‌ها اون قدم که بعضیا میگن خبیث نیستن، اونا مثل من و شما آدمن. پس شما به آمریکایی‌ها خوشبینی؟ بیایی از من سوال میکنن آقا شما خوشبینی به غرب، خوشبینی با آمریکا؟ من به عنایت حق خوشبینم، من به حمایت مردم خوشبینم، من به تدبیر رهبری خوشبینم. اوه خیلی خوب بابا، حالا چرا عصبانی میشی؟ ولی اجالتا یه دور دیگه با هم بررسی کنیم ببینیم شما به چه چیزایی خوشبین بودی؟ من به عنایت حق خوشبینم. خب اون که اصلا بحثی درش نیست. من به حمایت مردم خوشبینم. حمایت مردم راستش یه خورده مشکل ساز میشه. یعنی مطابق نظریه پردازان نظام مقدس که الان البته جزء نظریه پردازان نظام مقدس شدن، مردم کاری نیستن. توجه بفرمایید. فرمود رئیس جمهور منتخب مردم اگر از طرف ولی فقیه نصب نشود طاغوت است. این از طرف امام زمان است. مردم چه کارن که به کسی حق بدن؟ مگه خودشون دارن همچه حقی را؟ توجه فرمودین؟ استاد مصباح بودن ها. مطابق نظر ایشون که نظر خیلی ها در نظام مقدس هست، خود شما هم اگر امضای رهبری رو نداشته باشین طاغوتین، حتی اگه همه مردم از شما حمایت کنن. مردم به عنوان صاحبان اصلی این سرزمینند. پس تکلیف نظام مقدس و شما چیه در این سرزمین؟ یادمون باشد ولی نعمت ما مردم هستند. یادمون باشد ما قیم مردم نیستیم. یادمون باشد همه ما باید خادمان این ملت بزرگ باشیم. عجب. پس شما هم به پشتوانه این مردم به مذاکره با آمریکا خوشبین هستین. بعد تکلیف آقا چی میشه این وسط؟ ما دولت ایالات متحده آمریکا را دولتی غیر قابل اعتماد میدانیم. دولتی خود برتربین. به دولت آمریکا اعتمادی نداریم. بابا اعتماد نداره، چرا میخوای باشون مذاکره کنی آقای روحانی؟ عده‌ای مخالف هستن، عده‌ای اصلا با کاهش تنش مخالفن. خب شما چرا میخوای تنش رو کم کنی؟ هدف چیه اصلا؟ هدف منافع مردمه. هدف منافع این انقلابه. هیچ هدف دیگری این دولت نداره. این دولت دنبال این هست که مشکلات مردم حل بشه، معیشت مردم حل بشه. خب عزیز من مشکل همینجاست. یعنی حل مشکلات مردم با منافع انقلاب همیشه در برابر هم دیگه ایستادن و هیچ وقت در یک راستا نیستن. شما اگر یک نگاهی به کارنامه نظام مقدس بندازی به خودتون هم ثابت میشه این مسئله. به کلام ساده اگر تاریخ 34 ساله انقلاب اسلامی رو بررسی کنیم خیلی راحت به این نتیجه میرسیم که حفظ آرمان‌های انقلاب که همون صدور انقلاب، مبارزه با غرب و به خصوص آمریکاست، البته طبق تعریف رهبر فرزانه، در برابر منافع و معیشت و به طور کلی آسایش مردم ایران قرار گرفته. یعنی یه جورایی یا این یا اون، یا رهبر فرزانه با قربانهاش یا آسایش و راحتی مردم. اما واقعا دلیل دشمنی آقای بزرگ با آمریکا چیه؟ کی واقعا از دشمنی ایران با آمریکا داره نفع میبره؟ چرا انقدر آقای خامنه‌ای اصرار به دشمنی با آمریکا داره؟ یعنی واقعا خیانت‌های روسیه و شوروی سابق به ایران و دشمنی‌هایی که به ایران و ایرانی کرده کمتر از آمریکا بوده؟ به طور مثال اگر آمریکا در جنگ 8 ساله کمکاش به عراق در حد اطلاعات و چند تا عکس هوایی بوده، روسیه تمام سلاح‌های عراق رو تامین می‌کرده. حتی خلبان‌های روسی در بعضی از عملیات‌ها سوار بر هواپیماهای روسی عراق روی سر مردم ایران بمب می‌ریختن. بعد از شکست‌های سنگین صدام در سال‌های 63 و 64 ارتش عراق از میگ‌های 25 استفاده ناجوان مردانه‌ای کرد. آنها شهرهای ایران را از ارتفاع بالا و به طور بی‌هدف بمباران می‌کردند.
هواپیماهای میگ 25 عراق توسط مستشاران شوروی هر روز بهسازی می‌شدند و حتی توسط خلبانانی از شوروی و آلمان شرقی به پرواز در می‌آمدند. پس چرا ما با روسیه دوستیم و هنوز با آمریکا دشمن؟ در برنامه بعدی آپوزیت سعی خواهد شد پاسخی مناسب برای این سوالها پیدا کرد. خب برنامه این هفته هم در همینجا به پایان میرسه. امیدوارم از این برنامه راضی بوده باشید. برنامه بسیار زیبا و پرمغزی بود. خیلی ممنون، شما لطف دارین. دوستانی که در آمریکا یا اروپا هستن کیک استارتر رو فراموش نکنین. اگر میتونین برنامه رو اسپانسر کنین، میتونین از طریق کیک استارتر به برنامه کمک کنین. در ضمن اگر کسی تمایل به پخش آگهی در خلال این برنامه از طریق تلویزیون اندیشه داره، میتونه به صفحه فیسبوک برنامه مراجعه کنه و به من اطلاع بده. به صفحه فیسبوک برنامه به طور کلی مراجعه کنین و من رو از نظراتتون راجع به برنامه بی اطلاع نگذارید. از همه شما عزیزان ممنونم که تا الان با برنامه بودین و شما رو به خدای بزرگ میسپارم. تا برنامه بعد، خدا نگهدار. خداوند انشاءالله همه ما را آدم کن.